هم من حديث سنن اومدگی حديث معاذ ابن انس رضي الله تعالى عنه رسول صلى الله عليه وآله وسلم میگوید که علیه الصلاة والسلام میگوید که من کظم غیظا وهو يستطيع أن ينفذه دعاه الله يوم القيامة على رؤوس الخلائق حتى يخيره في أي الحور شاء. عظيم حديث يعني حديث عظيم. اگر آدم غیظ همین چیه؟ غضبش دارد و هو قادر ان ينفذه، لیکن چیه؟ قادر که من چی؟ تنفیذ غضبش اجرا کرد. یعنی غضب اومد سون چیکار میکند؟ یعنی غضب یک چیز طلب میکند، لیکن چی؟ مثل حسن البصری گفته که باید لیکن خودش داشت. یعنی غضب طلب میکند که رفته و چی؟ زن یا یک دشنامته یا یک مثلا یک سخن بد گو، یک مثلا یا و یک میرد میکشد و یک قادر، یعنی دست چند چی سیف شمشیر سلاح مثلا رفته میتود که سری غضبنده چیکار کند؟ رفته منه کشد قتل کند یا که زند یا که یک سخن بد گوید دشنام کند یک چیز گوید. یعنی همین چیز باید چیه؟ قادر. لیکن همین حال قادرش استفاده چی کرد؟ داشت خودش رو که استغفر خودش چیکار کرد؟ یعنی داشت صبر کرد. اجر چی میشد؟ اجر این آدم روز قیامت اند الله سبحانه و تعالی رؤوس الخلائق به سری مردم به، یعنی تمام نزد آدمیزاد تمام مثلا مردم اند الله تعالی چی دعوت میکند این بنده دعاه با نامش گرفته دعوت میشه. چی میگوید که الله تعالی به همین ثواب کاری کردی ثوابش چی میگوید که الله تعالی اختیار میکنه. میگوید که خودت به اختیار کن کدومی از حور عینی که الله تعالی تیار کرده برای بنده هاش در جنت، کدومی که میخوای برای خودت چه اختیار کن، برای خودت چه اختیار کن. حتی یخیره فی ای الحور شاء، از کدوم حور عینی که میخواد خودت ده چی کن میگوید یعنی اختیار کن میگوید. یعنی حدیث عظیم. یعنی هم به انسان چی میکند؟ یعنی غضب چی میکند؟ غضب باید که چی دارد. فی ای الحور شاء یعنی مطلق، یعنی چقدر که میخوای اختیار کنی. یعنی هم به یعنی آدم عاقل چی میکند؟ یعنی آدم عاقل هیچ وقت یک مثلا چیز این جاهل که مثلا چی عاجلشه عاجل مونده عاجل میگرد. یعنی خود غضب کرده چیکار کرده؟ یعنی غضب کرده چیکار کرده؟ یعنی حاضر همین روزا سی جننده حاضر قریبا 4 سال میشد، 4 سال هم زوج شد الله اعلم سجن ترمنده یک آدم مثلا ترمنده میشه تو حاضر یعنی 4 سال میشد. یعنی همین چیکار شده؟ یعنی المهم قصه طویل مثلا میرد با یک آدم چی میشد؟ یعنی بیناشون شجار یعنی سپار میشد، بحث و مناظره میشد و غضب میکند و سلاح هم میگیرد و سر غضبنده چی میکشد خاص میشه و آدمی که بابای میخیل جنگ و جدال بود بیناشون میکشد غضبنده. خلاف قرآن خلاف سنت کرد، باید که غضب دارد بود، لیکن غضب نداشت. چه گفت که رسول صلی الله علیه و سلم چه گفت؟ من کتم غیظا و هو قادر ان ينفذه. وای چی کرد؟ یعنی غضب چی کرد؟ یعنی انفاذ، یعنی غضب اجرا کرد. غضب طلب کرد که یعنی گیر سلاح کشت خلاص، یعنی نفس حقش داد. غضب چی کرد؟ یعنی داد. فهمدید؟ تمام کشت ویا. خیر رجال امن گرفتن و چیکار کردن؟ یعنی گرفتن تحقیق کردن حقیقتا آدم سلامت هیچ خیلی دیوانه نه چی نه حالتی قدمان گرفتن چیکار کردن؟ طور میکنن کشته شده. مقتول اولیاهاش حق دارن که گفتن قصاص گفتن میکشیم گفتن. اینا تمام مثلا اولادهای قاتل تدخل کردن
مشایخ ها شیخ ها میدونن در مدن امراها دولت یعنی بخشید دیه طلب کنید یعنی چی کنید یعنی ها تمام در مدن آخرش چی براده شدن دیه به قدرش گفتن 15 میلیون متیت گردنش خلاص میکنه. انا 4 سال میشد تمام اولادش قبیله شادر چی از دستت اومده که یاردم ته ها گردنه منه چی کنیم خلاص کنیم. تمام مثلا مردم چی بکر خودش کدوم حالتنده فرزندش کدوم حالتنده خیش و تباره و اقربه و کدوم حالتنده یعنی ها اگر نتوند خلاص چکار میکنن یعنی میکشنش دیه داده نتوند یعنی همش چی همه سببش غضب. اگر هم غضب یک بار خودت اگر ها می داشتی همین چیز مشکل نه چی نمیشه. همین انسان میدوند برای همین غضب اوله جنون و آخره ندم. خودنا 4 سال زاید میشد الله علم یعنی الله علم چنده ندمنده اکید که ترمنده چی خورسان نیوای کار کارگیش با هم خیلی یعنی همش چی 5 دقیقه کارم اگر 2 دقیقه خودش هم صبر کرد استغفار استعاذه میکرد علمی چیز یعنی هم با اولش چی گفتیم جنون دیوانگی آخرش هم خیلی شیمانی آخرش چی شیمانی میاد غضب آخرش چی شیمانی. همین با یعنی انسان یعنی طریقه یکم هم طریقه حلی یعنی علاجی تبابت غضب رسول صلی الله علیه و سلم بیان کنند که چی گفت یعنی حدیثی سلیمان ابن سورت گفتگی مونده میگفت که 2 آدم نزد رسول صلی الله علیه و سلم بودم فاذا رجلان میگفت یستبان حتی احدهما میگفت فاحمر وجهه وانتفخت اوداجه فقال صلى الله عليه وسلم إني لأعلم كلمة لو قالها لذهب عنه الغضب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقال رجل استعيذ بالله من الشيطان فقال أتراني مجنونا سر غضب عنده يعني 2 نفر چی میکرد یعنی دشنامتی یک دیگره حتی که اکتش چی شد یعنی رویش سرخ شد اوداج و داجفته چه میگیم گفتیم یعنی عرقی که یعنی نزدی گردنان میشد که از غضب ورم کرده یعنی هم ورم کرده از غضب. رسول صلی الله علیه و سلم که من یک کلمه میگم که اگر میگوید هم غضب آوای میرد چی وای کلمه انا من چیز اعوذ بالله من الشیطان الرجیم پناه طلبیدن از شر شیطان. سوی که از آدم‌هاش که شنید اومده گفت که ترا هم کلمه گو همین حالت از تو میرد یا که تو چی من مجنون حساب میکنی ها حالت غضبنده نمیدونم هم به یعنی چیه حالت غضبنده آدم مباشرتاً چی میکند جهاد میکند نفس چی میکند یعنی غضب خود همین چی میکند یعنی سببش چی بودید همین استعاذه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. و با همین حدیث بخاری گفتگی ما یعنی جای تغییر دادن یعنی آدم مثلا چی باشد گفتیم یعنی راست باشد میشیند اشتباه باشد مثلا چی میکند خواب میکند و همین چیز که چی میکند یعنی این غضب باید که چی از بین برد. والحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد وعلى آله